این برنامه به شما تقدیم می شود توسط Meet Wisby. Free calls, chats, nearby friend finder, and exciting online videos. Get it now. سلام، وقتتون بخیر. من سینا ولی‌الله هستم، با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه واسین از آر جی تی وی در خدمت شما دوستان و عزیزان. میدونم که الان فکرتون به شدت مشغول اینه که چرا نشسته و چرا مثل همیشه وایساده برنامه رو اجرا نمی‌کنه، و میدونم که من خودم هم تیکه و پاره بکنم اینجا راجع به موضوعات مختلف حرف بزنم، بازم ممکنه خیلی از دوستان اصلا گوش ندن ما چی گفتیم و همش به این فکر کنن که چرا نشسته، چون میدونید که ما خودمون فکر میکنیم که موضوعاتی که راجع بهش صحبت میکنیم اصل قضیه است، در صورتی که اصلا اونا اهمیت چندانی نداره. اینکه من چی پوشیدم و کجا نشستم مهمه، برای همین من توضیح میدم خدمتتون که چرا نشستم. عرض کنم به خدمتتون، تو رقابت‌های جام جهانی نزدیکه، ما تصمیم گرفتیم که این بدن رو که اصلا انعطافی نداره، خیلی کرخته و بی تحرک بوده رو یه نرمشی بهش بدیم. یه دیدی یه گلی زدیم، خواستیم خوشحالی بکنیم، بپریم بالا، یه رفت مثلا کمرمون رگ به رگ بشه، گردنمون بگیره، پامون در بره، بدن رو منعطفش کنیم، آمادش بکنیم برای این رقابت ها. یعنی پامونو گذاشتیم توی باشگاه همون جلو در، یعنی اصلا به وزنه و دیگه نمیدونم این چیزا هم نرسیدم، آنچنان پام پیچ خورد که روش نمیتونم وایسم. برای همین دیگه اگر اجازه بدیم بنده نشسته برنامه رو این هفته تقدیم حضورتون بکنم. و نکنید ورزش، نکنید، واقعا ارزش این حرفا رو نداره. کی میگه ورزش خوبه؟ سالم بودم هفته پیش. حالا به هر حال برنامه رو این هفته از من نشسته بپذیرید، امیدوارم که هر چه زودتر حالم خوب بشه بتونم برنامه رو به روال گذشته تقدیم حضورتون بکنم. اما بریم سراغ موضوعات و سوژه هایی که برای این هفته انتخاب کردیم. آقا، هفته گذشته رویدادهایی به شدت مهم در سطح بین المللی اتفاق افتاد که در آینده خیلی دور میشه به عنوان نقطه عطف حیات بشری ازش نام برد، مثلا راجبی صحبت کرد، مثلا معادلات و معاملاتی اصلا این وسط جابجا شدن که به خصوص معاملاتی که جابجا شدن خب خیلی مهم‌تر بوده. اصلا ذهن همه خبرگزاری‌ها رو به خودش مشغول کرده بوده. انگوش به دهن همه مونده بودن. دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا هفته گذشته با کیم ملاقات داشته. نه اون کیم، کیم خودمون، کیم کارداشیان. در رابطه با چی؟ موضوعی بسیار مرتبط، اصلاح امور زندانی‌ها و زندان‌ها. مهم اینه که اتفاقا خیلی هم، البته ما که حالا توی جلسه نبودیم ببینیم راجع به چی صحبت کردن، ولی خب از قرار جلسه بسیار خوبی بوده و تاثیرگذار و مشکلاتو کامل برطرف کردن. البته با توجه به سوابق درخشان این دو عزیز بزرگوار، سابقه به هر حال گوهرباری دارن این دو عزیز، مطمئنا موضوع حول محور دیگه شلاق و دستمند و این چیزا بوده که بکنم حل شده دیگه، خدا رو شکر حل شده. و این چقدر زیباست، چقدر زیباست که رابطه رئیس جمهور این کشور با چهره‌های شناخته شده‌اش انقدر خوبه، چون زبون هیچ کسی که این حالیش نمیشه که به حرف هیچ کسی که گوش نمیده که، حداقل اینا که زبونشون میفهمن برن باهاش صحبت بکنن، مشکلاتو حل بکنن. حالا که در واقع میشه گفت این راه باز شد، امیدوارم هر چه زودتر هم یک جلسه سه نفره بین همین کیم کارداشیان عزیز و جنیفر لوپز و آقای دونالد ترامپ برگزار بشه، با توجه به فیزیک این بزرگواران در رابطه با عقب نشینی نیروهای آمریکایی از منطقه خاورمیانه هم بتونن صحبت بکنن، به این نتیجه برسن و این مشکل هم برطرف بکنن، خیلی خوب میشه و نتیجه مثبتی حتما در آینده به دنبال خواهد داشت. و این در واقع میشه که مثلا میتونه الگویی هم برای ما باشه، ما چرا نکنیم؟ ببین آمریکا داره این کارو میکنه، داره از چهرهای شناخته شدهش و سلبریتیاش استفاده میکنه، ما چرا نمیکنیم؟ این همه استعداد داره هدر میره توی اینستاگرام ما، این همه در واقع میشه گفت افراد با ارزش درخشان بیکار علاف نشستن، دارن کود حیوانی و مثلا کود گیاهی رو با هم با شیر عسل قاطی میکنن میخورن برای اینکه دیده بشن. خب این افراد رو ببریم در سیاست ازشون استفاده بکنیم، راهکار ازشون بپرسیم، مشکلات رو حل بکنیم. حالا شکر خدا الان یکی دو تا از هنرمندا خودشون جلو جلو شروع کردن، یعنی الگوبرداری رو کردن،
یکیش محسن افشانی عزیزه که البته فکر می‌کنم محسن به نظر من قبل از اینکه اتصالی بکنه برق بکشینش یه جوری بگیریم بشونینش یه گوشه بذاریم آروم بگیره. امیر تتلو هم که از قبل شروع کرده بود این قضیه رو و میتونیم همین مسیر رو ادامه بدیم بریم جلو، نتیجه میده، به خود نتیجه میده. حالا جدا از این قضیه عرض کنم به خدمتتون که حالا همه خبرام هم خبرای بین‌المللی نیستا، چون ما خبر داخلی شکر خدا اونقدر داریم، یعنی هر هفته مثل رعد و برقی که این اخبار داخلی تو سر و کله ما میخوره، نمیدونیم کدومو انتخاب بکنیم. یکی از خبرایی که بسیار یعنی همه خبرها رو تحت شعاع قرار داده بود، کیم و دیگه نمیدونم جنیفر و دونالد ترامپ اینا رو همه رو گذاشته بود جیب عقبش، پرده برداری بهنوش بختیاری عزیز از تمرهای اختصاصی خودشون بود. این خبر فقط قابل مقایسه با در واقع گفت خبر پرده برداری بهار رهنما از عطر و عود کروناش بوده، البته با این فرق که خب عطر و عود کرون به درد هر کسی نمیخوره ولی تمر قابلیت‌های بیشتری داره، به اضافه اینکه خب بهنوش جان متاسفانه به علت آلرژی خاصی که نسبت به عطر و عود کرون دارن آخرین باری که در معرض عطر و عود کرون قرار گرفته بودن قش کردن. دیدی اصلا از بزرگوار رو واقعا باید از عطر و عود کلون دور کرد، یعنی عواقب وخیمی میتونه به دنبال داشته باشه. حالا نه تنها خودش، شاید باورتون نشه این قش کردن ایشون باعث در واقع پاره شدن دل روده مهراب قاسم خانی هم شده بود، ایشون هم بستری کرده بود، یعنی فقط این قضیه فقط به خودش آسیب نمیرسونه به بقیه هم آسیب میرسونه، برای همین خب همون بهتر که ایشون تمرکز کردن رو همون انتشار تمرهای خودشون، چون عطر به درد هر کسی هم نمیخوره ولی تمر به درد ارسال بسته های پستی و مرسولات مختلف میخوره و هر هنرمندی باید تمر خودش رو داشته باشه. به نظر من هر هنرمندی باید تمر خودش رو منتشر بکنه و بسته های مربوط به خودشون رو ارسال بکنن. برای مثال مثلا بهنوش بختیاری برای ارسال نامه‌های اشغولانه که در واقع میشه گفتش که خودشون توی فضای مجازی هی منتشر میکنن، برای در واقع میشه گفت ارسال این نامه‌ها این تمر رو میتونن استفاده بکنن. دیگه بهار جان راهنما تمرهای خودشون رو میتونن برای ارسال بسته‌های آموزشی و علمی فرهنگی و ارسال مدارک دانشگاهی استفاده بکنن و اون تمر بفرستن. دیگه مثلا آزاده نامداری عزیز میتونه از تمرش برای ارسال در واقع نوشیدنی های غیر مجاز استفاده بکنه تو بسته بندی های مشکی که کسی متوجه نمیشه. عرض کنم به خدمتون محسن افشانی عزیز برای ارسال در واقع گفتش که لباس زیر میتونه از این تمر استفاده بکنه. سحر قریشی عزیز بسته های به شدت شکستنی و حساس که منقلب میشن، یعنی بازش بکنی منفجر میشه، این بسته ها رو در واقع با تمر سحر قریشی عزیز میشه ارسال کرد. حمید هیراد عزیز میتونه تمر خودش داشته باشه و کلی فتوکپی رو برای دوستان و عزیزانی که مد نظر داره ارسال کنه بفرسته برای و دیگه مثلا امیر تتلو هم میتونه تمر خودش داشته باشه، بسته های خالی رو بفرسته واسه برای بچه هایی که باز کنن و هم دیگه هیچ. عرض کنم به خدمتتون که این اجازه بدین یه خبر خوشم اعلام بکنم همینجا، محبت کنیم آهنگ آقا بر طبل شادانه بکوب و بزنیم. بر طبل شادانه بکوب پیروز و مردانه بکوب، واقعا جای تبریک و تهنیت داره، جای شادی داره، جای افتخار داره که تیم کشورمون قبل از شروع رقابت‌های جام جهانی تونسته جزء 5 تیم برتر این رقابت‌ها قرار بگیره از لحاظ بدترین طراحی لباس. ولی خب واقعا جای افتخار داره چون معمولا هر اتفاق بد یا مثلا خرابکاری پیش میاد، خبر منفی، خبر بدی که هست، ما معمولا صدر اخباریم، ولی خب این دفعه ما تونستیم 4 تا تیم رو پشت سر بذاریم ما پنجم بشیم و این خودش جای افتخار داره، مثلا اینکه بفهمیم تیم اولام سوئیس بوده، یعنی سوئیس با اون وضعیت مالی و بانکی و اقتصادی و دیگه رفاهی که داره اگه تونسته اول بشه به عنوان بدترین طراحی لباس و ما پنجم شدیم، واقعا خودش جای بعد بریم دست و پای واقعا مسئولین فدراسیون فوتبال کشورمون رو ببوسیم و ازشون تشکر کنیم، قدردانی بکنیم که این افتخار رو برای ما رقم زدن جلو جلو. حالا خدا پدر آدیداس رو بیامرزه که برخلاف بقیه اجازه داد ما بریم خودمون از فروشگاهشون لباسی رو که واسه بچه‌ها مناسب بود، لباس ساده قشنگ رو تهیه بکنیم به عنوان لباس تیم ملی بریم بچه‌ها بپوشن، چون نایک در واقعش گفت کفش بچه‌ها رو از پاشون درآورده، گفته نمی‌دونم لازم نیست بپوشید دیگه، نمی‌دونم حد یعنی تا امیدوارم تا روز شروع رقابت‌ها بچه‌ها دیگه مجبور نشن با برگ مو مثلا عقب و جلوشون ببندن برن توی رقابت‌ها بازی بکنن و حضور داشته باشن. همینجوری دارن لباسای بچه‌ها رو همینجوری کم می‌کنن، میاد در واقعش که لباسای کم و کمتر داره میشه
یعنی فکر می‌کنم آخرش دیگه ته رقابتمون یوز پلنگه که می‌خواستیم روی پیرن تیم ملیمون طراحی بکنیم، همون اونو بعد پوستش رو تنشون بکنم مثل انسان‌های اولیه، بچه‌ها برن توی زمین با برگ و پوست یوز پلنگ. که البته فکر می‌کنم از این فرصت استفاده بکنیم، این می‌تونه یک فرصت بسیار مغتنمی باشه که بگیم بابا ما رو تحریم کرده، ما همینجوری لخ میایم تو زمین دیگه. بچه‌ها برن توی رقابت‌ها، من مطمئنم دیگه کمتر تیمی حاضر میشه یعنی کی جرأت داره دریبل بزنه؟ مثلا فکر می‌کنم اینستا مثلا جرأت می‌کنه بین 5 تا مثلا بازیکن لخ مثلا دریبل بزنه؟ یا مثلا رونالدو فکر می‌کنی با اون چطوری کریسی که بیرانوند بهش گفته بود چطوری کریس؟ کریس رونالدو داره بودو بودو مثلا دریبل می‌کنه میره سمت دروازه، مثلا همین اون ویدیو بیاد توی ذهنش، بیرانوند لخت مادرزاد داره میاد سمت توپو میزه، از استادیوم میره. این بهترین فرصته، استفاده بکنید. حالا تو همین اوضاع وخیم تیم نیجریه هم لباسش به عنوان پرفروش‌ترین لباس رقابت‌های جام جهانی با 3 میلیون سفارش آنلاین جزو محبوب‌ترین لباس تیم‌های جام جهانی شناخته شده. البته باز من اعلام بکنم خدمتتون که لباس ما هم خیلی پرفروش بوده، 10 میلیون از این لباس فروش رفته، به عنوان عرق‌گیر و تیشرت ساده می‌خرن ملت توی فروشگاه آدیداس. نمیدونم فقط لباس تیم ماست، به عنوان لباس مثلا میخرنش دیگه و اینم بعد حق کشی میکنن دیگه. ما نمیخوایم حالا نمیخوایم قضیه رو جدیش بکنیم که توجه ها به سمت ما جلب بشه و ما نتونیم نتیجه گیری بکنیم. و عرض کنم به خدمتتون که این وسط حالا بذارین دیگه آخرین خبر رو، البته خبر مهمی نیست واقعا، واقعا این یکی خبری که میخوام خدمتتون عرض بکنم واقعا به اهمیت خبرهای دیگه که تا الان اعلام کردم نیست. تیم نه تیم که نه، انقدر راجع به رقابت جام جهانی صحبت کردم میگم تیم چی آقا؟ کمپانی پژو هم در واقع فعالیت‌های خودش رو در کشور به علت همون ترس از تحریم‌ها و اینا به حالت تعلیق درآورده که به درک، چون اصلا واقعا فرقی با حال ما نمی‌کرد. این چیزی که ما الان سوارش میشیم به اسم پژو که نیست که، این فقط اسمش رو داره یدک میکشه، چون در واقع میشه بچه‌ها یعنی همه دل و رودشو به هم ریختن. اصلا کلا این پژو که شما در واقع میبینید ما سوار میشیم با اون پژویی که خودشون تو فرانسه سوار میشن، اصلا دقیقاً فرقش تو مایه های رضا پرستش با لیونل مسیه، تو همین مایه است. یعنی اونقدر فرقی برای ما نکرده. حالا دیگه تشینی که اسمشو برمیدارن از روی ماشین، بچه‌ها یه اسم پیدار دیگه میذارن، مثلا چه میدونم پردیسی، پژواکی، پرتوی، پوریایی، یه چیزی بالاخره میشه روی ماشین گذاشت. ممکنه حالا از لحاظ اعتبار در حد پژو نباشه، ولی از لحاظ کیفیت هیچ فرقی نمیکنه. یعنی خودتون اصلا ناراحت نکنید، راحت به زندگیتون ادامه بدید. میریم سراغ گیرینگو، کارشناس همه فن حریف برنامه ما، و ببینیم از بین توییت هایی که هفته گذشته کاربران منتشر کردن کدوما رو انتخاب کرده، چون سلیقه‌ای معمولا انتخاب میکنه، زیاد متمرکز بر اساس سوژه ها نیست. درسته گیرینگو جان؟ 100% سینا. آره چه خبر، خوبی؟ قربونت برم. من جام جهانی نمیخوای بری روسیه؟ جام جهانی که چرا؟ من از الان که واقعا از چند وقتی که دارم روی زبان روسیم کار میکنم، چون که خودت میدونی اونجا واقعا خیلی پتانسیل وجود داره که من بتونم تمرین کنم و حالا ببینم چی میشه، شاید اصلا بتونم خودم اونجا یه تیم بدم دیگه، حالا یه کاری میکنم. بله 100% که تو شایستگی این کار رو هم داری. قربونت برم، مرسی بابت. حالا میخوای علی الحساب میخوای بریم توییتر رو بخونی؟ آره بد فکر نیست. اولین توییتو بخون. بذار بیارم این موبایلمو. خب ایوانوف نوشته آقا ماه رمضان ماه بخششه، ایتالیا رو ببخشید، برگرد جام جهانی. واقعا دعای خیر خیلی است، ان شاء الله که برگرده. موقعیت مقداد نوشته تیم ایران امروز عازم روسیه است، بنده خدا اونقدر کسی باهاشون بازی نکرد، گفتم پاشیم زودتر بریم تا کسی نیومده جا بگیریم، یه هفته آینده گفتن جا نیست، همه هتل هم پره. یرگه نوشته کنکور ارشد فقط اونجاش که دعا میکنی سربازی شهر خودت بیفتی.
اوه مای مصطفا نوشته که 5 دقیقه میری درس بخونی، 23 ساعت و 55 دقیقه به طرح روی فرش و نحوه خلقت عالم هستی فکر میکنی. نانی نوشته نتایج ارشد اومد، تاکسیرانی قبول شدم. خب خدا رو شکر. رفته تو کار سیاست دیگه. خب سبا نوشته یکی از فامیلا داره میره روسیه برای جام جهانی، ازش پرسیدم به نظرت امسال کی قهرمان میشه، بعد از کلی اشوه و فیگور گفت ایتالیا. خدایا پول و شانس رو به کیا دادی واقعا. بحث ایتالیا تو جام جهانی خیلی داغه ها. الان داغ همه هم تازه شده که ایتالیا نبود. آره. جام جهانی آخه. آره. داروگ نوشته که کاش روز از عصر شروع میشد، بعد شب میشد، بعد صبح که میشد تازه میخوابید. واقعا هم حرفش درسته، کاش اینجوری بود. واقعا تو میتونی صبح بخوابی؟ من که واقعا از خدامه. من تو شب کارم برقم صبح میخوابم دیگه. دژی نوشته شک ندارم یکی تو خواب از ما کار میکشه، وگرنه این حجم خستگی اول صبح غیر عادیه. خیلی خوب بود. دیاکو نوشته اگه دنیا رو دخترها اداره میکردن هیچ جنگی وجود نداشت، دنیا میشد چند تا کشور حسود که با هم قهرن. ریک سانچز نوشته فکر کنم چند سال دیگه قطعات پراید رو جداگونه به مشتری ها میفروشن، مثل قطعات لگو، میگن اینا رو خودتون سرهم کنید برای هوشتون هم خوبه. توییت آخرم بامزه است، نجار باشی نوشته خدا کنه تو جام جهانی توپ به ما هم بدن بازی کنیم. دیگه منتظریم ببینم واقعا چی کار میکنیم دیگه توی جام جهانی. بله البته بستگی داره که شما کدوم موقعیت بخوای حضور داشته باشی. حالا فعلا همونجا وایسا، ما باز برمیگردیم. من همینجا، من فعلا این موقعیت رو در حقیقت هستم، نگران نباش. آره. رادیو قرمز، رادیوی تند و تیز و داغ و قرمز رنگ برنامه که موضوعات خاصی رو انگوش میذاره روش و هر هفته بهشون میپردازه. ببینیم این هفته چی در نظر گرفتن. رادیو قرمز. این قسمت تجاوز. سلام علیکم. متاسفانه تجاوز در ایران داره به مرحله‌ای میرسه که دیگه نه جنسیت مهمه، نه ابعاد، نه سن، نه مکان، فقط بزن بره. اما قرمزی تو سوراخ در میشه؟ اما قرمزی تو آمریکا هم از این چیزا داریم. من نمیفهمم چرا تو پیشرفت و رفاه و تکنولوژی با آمریکا مقایسه نمیشیم و کلا مردشور غرب رو ببرن، ولی همین یه گندی میزنیم دنبال همون گند تو کشورهای دیگه میگردیم. تو سوراخ دمپایی میشه؟ اما قرمزی این یه نیازه. اون وقت اگه یه نفر با خواهر و برادر خودت این نیازو برآورده کنه اوکیه؟ گوجه فرنگی چه گرون شده؟ تو گوجه فرنگی میشه؟ اما قرمزی گاهی شیطون گول میزنه، اون دیگه دست ما نیست، برید یقه اونو بگیرید. تو شیطون میشه؟ الان برای توسی چه اتفاقی افتاد؟ اون که مشکل رنگ داشت، الان زرشکیش کردیم بهتر شده. اگه همون موقع قهوه‌ایش میکردیم بهترم میشد. الان اون ناظم مدرسه چی شد؟ اونو داریم تست دی ان ای میگیریم، اگه ژنش خوب باشه که همه بچهای مدرسه رو میندازیم زندان. اون سه نفری که به دختر بچه افغان تجاوز کردن چی؟ عجب آدم بیریشه هستی تو. جوون برومند ایرانی با 2500 سال سابقه حالا یه شیطنتی هم کردن با یه افغانی عقب مونده. افغانی هم آدم آخه. یعنی چی خجالت بکشین؟ اما قرمزی ما نژاد برتریم. اون وقت هر جای دنیا برید اینو قبول دارن؟ نه اصلا جای دیگه رامون نمیدن، همین بین خودمونه، من و محمد و شروین و داداش کوچیکش تحمورس. تو تحمورس میشه؟ اما قرمزی توریست که کلا نداریم، مهاجرم نداریم، هر کی هم میاد یا جاسوس یا مستندساز. حالا یا میگیریمش دهنشو سرویس میکنیم یا در میره دهنمون رو سرویس میکنه. همین یه افغانی ها موندن، بذار دهن اینا رو سرویس کنیم، یه ذره شبیه کشور خفنا بشیم. همین عقب مونده هایی که میفرمایید رتبه های اول کنکور تو ایران شدن. به به، خب اینم قبلا که میدونستی افغانستان جزی از ایران بوده، اصلا هممون آریایی هستیم و این افتخار برای همه است. میدونی تازه چقدر تجاوز دیگه
دیگه تو ایران میشه که کسی از ترس آبروش صداش در نمیاد؟ اونا حتما خودشون کرم داشتن، وگرنه ما تجاوز تو ایران نداریم. تو کرم میشه؟ بیا نگاه کن این همه خبر. کو؟ تو موبایل میشه؟ چی میگی تو؟ آیو ایکس مگه؟ تو پریز برق میشه؟ آره میشه. ممنونم. آه خدا! رادیو قرم برای این بخش ما تصمیم گرفتیم یه تغییرات عمده‌ای رو در نظر بگیریم. اول اینکه به جای این ویدیوهایی که توی اینستاگرام هست، چون صادقانه بخوایم نگاه بکنیم، من فکر می‌کنم اینستاگرام اگه احیانا بخواد بر اساس این کشور ما و اطرافش تصمیم گیری کنه برای اینستاگرام، تعطیلش می‌کنه میره. یعنی میگه ولش کن. یعنی این یعنی بلایی که اینا به سر اینستاگرام آوردن، اصلا تو برنامه‌ریزی اول و بیزینس پلن اولیه‌مون نبود. و می‌ریزنش دور، بی‌خیالش می‌شن. ولی خب حالا مثل که هنوز در جریان نیستن چه اتفاقاتی داره این بر می‌افته. ولی ما تصمیم گرفتیم خودمون یه عکس العملی نشون بدیم. ویدیوهای این افراد در واقع میشه گفت معلوم الحال رو دیگه ما توی برنامه سعی میکنیم نشون ندیم. یعنی دیگه بسش بنز کافی دیگه اینا توجه جلب میکنن توی همون شبکه‌های اجتماعی. دیگه ما دیگه بهشون این فرصت رو ندیم. و در عوض ویدیوهایی رو که از اشتباهات و سوتیا و دیگه نمیدونم حوادث غیر مترقبه برای افراد مختلف جامعه پیش میاد یا موضوعات دیگه، از بین اونا ویدیوها رو انتخاب میکنیم و برای شما نمایش میدیم و راجبش صحبت میکنیم. آخرین ویدیو هم در واقع میشه گفتش که یه ویدیوی خیلی باحالی خواهد بود. قبول داری گیرین کجان؟ خدا خیرت بده سینا، واقعا منو نجات دادی. این اواخر دیگه داشتم فکر میکردم که باید از چطوری میشه از اینا واقعا برق گرفت و برق تولید کرد. از تمام این آزمایش هم واقعا به شکست انجام دید. یعنی خودم بیشتر دچار برق گرفتگی و رعش شدم تا اینکه بتونم. کود بیشتر به نظر من قابلیت تولید داشتا داری؟ من به نظرم بعد تغییر کاربری باید میدادی، چون اشتباه داشتی ازشون میخواستی بهره برداری که در نظر داشتی فکر میکنم جواب نمیدادی. حالا اشکال نداره، ویدیوهایی که انتخاب کردیم این هفته فکر میکنم ویدیوهای باحالی باشه. اولین ویدیو رو با هم ببینیم. ببینیم کمر بیچاره رو شیکوند، یعنی آنچنان توی در واقع حس و حال این رقص رفته بود که خوبه رقص شمشیر نبود. من الان باشه الان وسط طرفو نصف کردم. البته خب ببین این آموزش‌ها رو در واقع تو معبد شاولین دیدن، فقط جا اشتباه شد. یعنی اشتباه اومدن توی مناطقی از ایران دارن اجرا میکنن. برو ویدیوی بعدی. اوه یعنی من تا آخرین لحظه فکر می‌کردم که میخواد بچه‌ها رو یعنی میخواد بریزتشون توی آب با بولدوزر. اینا رو میخواد بریزه تو، فکر نمی‌کردم واقعا خودش هم بخواد بره توی آب. خدا رحم کرد واقعا. سینا باز خوبه که هفته آینده جام جهانی شروع میشه، این بچه‌ها در واقع یه ذره سرگرم میشن، وگرنه معلوم نبود که چه اتفاقی می‌خواد یه ماهی بچه‌ها سرشون گرم خواهد بود. دیگه یادت قدیم مثلا یه فیلم که بچه‌ها می‌دیدن یا یه مسابقه که می‌دیدن همه یا مثلا قهرمان والیبال مثلا مسابقاتش برگزار میشد، خوب بازی میکردن، همه میخواستن والیبال بازی کنن از فردا دیگه. میدونم فیلم کاراته میدیدن همین جوری بود، تکواندو کار میشد. حالا امیدوارم که بچه‌ها از بولدوزر به زمین خاکی و مسابقات فوتبال روی بیارن و خطرات جانی کمتر داره براشون. بریم ویدیوی بعدی. میرن تو فر قشنگ میان بیرون، نگاه داره میاد بیرون، نی دو تا دیگه اون تو هم. یعنی من شنیده بودم موش داره توی در واقع میشه متروی تجریشین ساندویچ فروشیاش، ولی در این حد دیگه من فکر نمیگردم در واقع، چون بیشتر این متروی تجریش فکر کنم محل رفت آمد موشا است در واقع میشه انسان ها برای رفت. چه وضعیتیه؟ زود قضاوت نکنیم سینشون. ببین الان یه نوشیدنی جدیدیه به نام موشابه، در واقع از همین موشا استفاده میشه، خیلی هم باحال مقوی هم هست. موشا تو فر بودن البته.
موش برگر بود فکر میکنم. آره، بیشتر تا موش آبه. حالا اون به هم زد. برو ویدیوی بعدی. برو ویدیوی بعدی. اینم از تفریحات دیگه بچه‌ها. البته این تفریح بدی نیست، ولی خب یه مقدار خطرناکه با توجه به اینکه جمعیتی که اطراف قضیه‌ان یه مقداری نزدیکن. بله دقیقاً. خب البته این مقصر اینا نیستن، مقصر اسپانسره. احتمالاً اسپانسر اینا ردبول بوده، یعنی در حقیقت بهشون بال میداده که برن بالا، ولی خب اسپانسره تا اون بالا فقط حمایت می‌کرده. دیگه بقیه‌اش که میومدن پای دیگه دست خودش بود. حالا من دوست داشتم اونورم ببینم، اونور تپرم ببینم موتورایی که از اونور پرت شدن پایین چه بلای سرشون میاد و در قابل استفاده هستن یا اونور تلمبار شدن رو هم دیگه. آره واقعا منتظری ببینم ویدیو بعدی میاد بیرون یا نه. آخرین ویدیو فکر میکنم یک ویدیوی باحال باشه از هنرنمایی یک بانوی هنرمند. ببینیم با هم. ببینیم. بارون گرفته تو هوای چشماش، حق داری ترکم کنی اما بمون، تو نباید توی این ساعت بری، من زیادی عاشقت بودم، همین شد دلیل این که تو راحت بری. عالی بود، دمش گرم بابا، دمش گرم. جا داره تشویقش بکنیم. خیلی خیلی تو یاد بگیر. من که خب سینا تو که میدونی که من واقعا از هر انگشتم 10 تا هنر میبره، تو چرا این حرفا رو میزنی؟ نه میدونم. خب بادرش. بچه اگر ویدیو خیلی باحال دیدین حتما با هشتگ گرینگو برای من بفرستین، حتما حتما تگ کنین، دایرکت هم بدین. مرسی، قربون همه. رسیدیم به بخش مصاحبه و مهمون برنامه این هفته. خب ما تصمیم گرفتیم با توجه به وضعیت روحی روانی بچهای داخل استودیو، همینطور اعصاب و روانی که خود بنده در طول این مدت روش کار شده، یه مهمونی بیاریم که یه خورده ما رو به حالت اول برگردونه. کارشناس ذهن آگاهی دعوت کردیم به عنوان مهمون برنامه این هفته، بهار بوراسه. خیلی خوش اومدی بهار جان. خود الان از لحاظ ذهن آگاهی شرایط مناسب رو داری برای مصاحبه یا نه؟ بله. خب یکم چون نمیدونم ترجمه درستی هست ذهن آگاهی یا در مجموع مایندفولنس، همون چیزی که شما میگین درسته، اینکه آگاه باشین که چی در ذهنتون میگذره. امروزه به خاطر مشکلاتی که ما داریم بیشتر ما تو ذهنمون داریم زندگی میکنیم تا اینکه فکر کنیم چی تو بدنمون میگذره و آیا بدنمون به ذهنمون کانکت هست یا نه، و همش راجع به آینده نگرانیم و اینکه فکر کنیم گذشته چی شده، قصه گذشته رو میخوریم، ولی زمان حال رو داریم از دست میدیم در حقیقت. و مایندفولنس بهتون کمک میکنه که چجوری ذهنتون رو تمرین بدین، یعنی مثل این میمونه که ذهنتون رو ببرین توی جیم و بتونین ترین کنین ذهنتون رو که توی زمان حال باشه، تو بفهمه که چجوری با مشکلات برخورد بکنه. وقتی شما کلی تو ذهنتون فکر رو اینها هست، وقتی مواجه میشین با یه سیچویشنی که خیلی استرسفوله، خیلی فشار روحی روانی زیادی به طرف وارد میکنه، خب بدونین چجوری برخورد کنین باهاش، به جای اینکه از کوره در برین، دعوا بکنین، عصبانی بشین و نتونی خودتون رو کنترل بکنین، بدونین که چجوری باید اینو منیجش بکنین. در حقیقت استرس که همه دارم ماشاءالله این روزا. بله الان اتفاقا واسه آقای کارگردان ما می مقدار دقت بکنم به حرف شما، بتونه روی اعصاب و روانش کنترل داشته باشه. خب
استرس چیزی نیستش که ما بتونیم ازش به قول معروف چی میگن اجتناب بکنیم. همیشه هست، حالا کم یا زیادی که بیشتر داره یکی کمتر، ولی میتونیم روشی پیدا بکنیم که باهاش برخورد بهتری داشته باشیم به جای اینکه هی صدمه بخوریم از استرس ها. و چجوری میشه این اتفاق بیفته؟ چجوری میشه برخورد بهتری داشت با استرس؟ خب وقتی که اولا اینکه برخورد ما، یعنی برداشت ما از استرس اصلا چی هستش؟ برداشت ما از استرس اینه که اوکی کارمون استرس داره، رئیسمون بده، نمیدونم تو خانوادهمون مشکل داریم، همه اینا هست، ولی اینکه ما چجوری با اون برخورد میکنیم، چقدر در روز میشینیم ذهنمون رو مشغول میکنیم که وای رئیس من فلان حرف رو به من زد و من دوست نداشتم، و میچسبیم به اون ایده و اون فکر تا مدت ها، روز ها، هفته ها، و خودمون رو از درون داغون میکنیم. یاد میده که چجوری این افکار رو بدیم بره و چجوری میتونیم خوبی های زندگی رو ببینیم و ببینیم که یه چیزایی که واقعا ما خودمون گنده میکنیم و اصلا اونجوری که فکر میکنیم بد نیست. اون برداشت ذهنی ما هستش که باعث میشه. خب برای مثال وقتی مثلا یه نفر با رئیسش مشکل داره و رئیسش رفتار بدی داره، برخورد بدی داره، حالا لحاظ مثلا چون وقتی سر کار میری زمان زیادی از روزت رو یا هفتت رو تو با همکارات در ارتباطی و اگه قرار باشه رفتار مثلا همکارت یا رئیست با خوب نباشه، فکر می‌کنم شرایط منو پیدا می‌کنید که الان با کارگردان و بچه‌های توی استودیو دارم. اوکی یعنی می‌خوام که شما می‌خواید مایندفولنس تمرین کنید. حتما چرا که نه؟ چرا که نه؟ اوکی ببینید یک جاهایی هستش که شما میتونین اوید بکنین از مشکلاتتون، یعنی یه جایی هست هر راه حلی پیش میرین به بنبست میخوره. خب. یعنی هر روشی که پیاده میکنی رئیستون آدم بدیه. خب اون یه برنامه جداییه. چیکار میشه کرد اون موقع دیگه؟ یعنی استفاده یعنی من این کارو کردم، ولی توصیه نمیکنم همه این کارو بکنن. من خب. شخصا این کارو کردم، یعنی اصلا قضیه‌ای که من اومدم تو مایندفولنس همین شد. من یه کار خیلی پرسترسی داشتم. خب. شبانه روزی کار میکردم، ویکندا کار میکردم و همش مریض بودم. مدام به عناوین مختلف درد داشت بدنم و میرفتم دکتر و هیچ کس نمیفهمید من مشکلم چیه. و هی احساس میکردم هر روز صبح که بلند شدم دلم نمیخواد برم سر کار. و رسید به اونجایی که دیدم که نه من باید یه کاری بکنم. دیدم هر روشی پیاده. چه کاری بود؟ پروجکت منیجمنت. خب پروفشنالی. خیلی، یعنی همش باید پلان میکردم، همش باید فکر میکردم که مثلا اتفاق بعد چی خواهد افتاد، کلکولیت میکردم، حساب میکردم که مثلا ریسک قضیه چقدر خواهد بود، همه اتفاقا که ممکن بود پیش بیاد برای اون پروژه رو باید بهش فکر میکردم و پلان میکردم این ادوانس. رئیسم آدم بعدی بود without a doubt بدون شک. رسید به یه جایی که دیگه من نتونستم تحمل کنم. بعد بود یا سختگی بود؟ نه بعد بود. نه بعد بود واقعا. حالا ما نمیپرسیم میگه چرا بعد بوده، چون معمولا بدی و خوبی در واقع میتونه سلیقه‌ای هم باشه، میتونه بر اساس شرایط هم باشه. با تون هم عقیدم. اخلاقش به من نمیخورد. خب. و همکارم هم میخورده اینطوری بودن که از زیر کار در میرفتن. خب کارهایی میافتاد رو گردن من. فشار کاری بسیار زیاد بود. بنابراین فکر کردم که من باید یه کاری بکنم. یک روز یه ایمیل بلند بالا برای من فرستاد که تقصیر یه نفر دیگه بود. انداخت گردن تو. انداخت گردن من. اونجا دیگه من نتونستم تحمل کنم. احساس کردم که انقدر فشار توی سینم هستش. الان من سکته میکنم میمیرم توی این آفیس. استفاده دادم. و بعد تصمیم گرفتی که بعد نشستی پیش خودت فکر کردی که چرا اجازه داری که این فشار و استرس اینقدر تاثیر بذاره رود و بعد رفتی سراغ اینطوری شد که من وقتی تازه استفاده دادم تازه فهمیدم چه بلای سر خودم آوردم اون چند سال. برای اینکه آدم وقتی توی اون قضیه هستش متوجه نمیشه داره چی کار میکنه با خودش، با ذهنش، با بدنش، چه فشارهایی رو داره تحمل میکنه و میگه آره درست میشه. دوباره میگم ولی من توصیه نمیکنم حالا بین شما الان استفا نبینم. نه من هستم، حالا در خدمت بچه‌ها هستم. ولی حالا من در واقع میشه گفت شروع مصاحبه رو اینجوری آوردم راجع به مسائل صحبت کردم که برسیم به اینجا که حالا تو الان به ما بگی که چه جوری اصلا وارد این رشته شدی، چه جوری این رشته رو خوندی، کجا خوندی، دوره‌هاشو کجا گذروندی و کجا کار می‌کنی. من شروع کردم رو خودم کار کردن به خاطر اینکه فهمیدم که خیلی
اصلا خوشحال نیستم توی زندگیم و هیچ چیزی منو نمیتونه خوشحال کنه که این علائم افسردگی هستش. درست. و شروع کردم فکر کنم من چجوری میتونم اینو، اصلا یه دفعه فکر کردم من چقدر خودم رو میشناسم، من چقدر احساسات خودم رو میشناسم، من اصلا تو زندگی چی میخوام. و اینا باعث شد که من دنبال این برم که کورسایی رو پیدا بکنم که بهم کمک کنه. شروع کردم یه سری کورس گرفتم با ارکات توله که نویسنده کتاب The Power of Now هستش و دیپاک چوپرا توی آمریکا که راجع به خودشناسی و چجوری میتونین احساساتتون رو بهتر بشناسین و چجوری میتونین در زمان حال زندگی بکنین. با اینا شروع کردم و در حین اینکه داشتم این کلاس ها رو میگذروندم شروع کردم دیدم که یه چیزی هست به اسم مایندفولنس. اینو شروع کردم که 8 هفته کورس بود. اینی که انجام دادم بعد دیدم که هی یه چیزایی داره تو زندگیم عوض میشه. همه میگن تو چقدر خوشحالی، چقدر عوض شدی، چقدر پوزیتیو شدی. و احساس کردم من همیشه میخواستم یه کاری بکنم که دوست دارم انجام بدم و همیشه دوست داشتم به بقیه کمک کنم. همیشه خوشحال کردن یه نفری برام اون رضایت رو میآورد و دیدم هر شغلی رو که بهش فکر میکنم اون رضایت رو پیدا نمیکنم. یه دفعه به ذهنم اومد چرا که نه، من همین مایندفولنس رو ادامه میدم. اونقدر که زندگی من رو مایندفولنس تغییر داد و من باور دارم و بهش ایمان دارم، این رو به دیگران منتقل کنم. و تصمیم گرفتی که در واقع میشه گفت این دوره رو به صورت کامل پشت سر بذاری و کار تدریس رو و همینطور مشاوره رو فکر میکنم درسته انجام بدی برای کسایی که احتیاج به این مشکلات، احتیاج به رفع این مشکلات دارن. درسته. حالا برای اینکه بریم برای دوره که بشین معلم و کارشناس به قول معروف، شما باید 1 هفته برین سایلنت ریتریت، یعنی مدیتیشن سکوت. کجا؟ هر جایی که میتونی. هر جایی که ساکته در باید. نه، یعنی یه جایی که مؤسسه‌ای هستن که این رو ارائه میدن، توی همه کشورها هم هست. من اینجا توی UK انجام دادم. 1 هفته نباید حرف بزنیم. شما میتونی؟ من نه، من متاسفانه فکر نمی‌کنم این اجازه کارایی نیست که من بتونم انجام بدم. 1 هفته نباید حرف بزنین، تلفن نباید داشته باشین. 100% نمیتونم دیگه. کتاب نباید بخونین. اون که محاله. خب تیوی هم نباید داشته باشین تو اتاقتون. اصلا نمیشه. ولش کنی اصلا به نظر یه سر بریم اتاق فرمان، من ببینم میتونم یه تخفیفی بگیرم در این زمینه و ادامه بدم این داستانو. خب به این نتیجه رسیدیم که من نمیتونم در واقع وارد اصلا این پروسه و این دوره و این مراحل مختلف بشم. سر همون 1 هفته سکوت، 1 هفته سکوت من واقعا نمیتونم. تو راحت بود برات؟ راستشو بخواین دو روز اول خیلی سخت بود. خب دو روز اول نمیتونستم اصلا بخوابم. فکر کنین 3 تا وعده غذایی رو که میخورین در سکوت کامل، 15 نفر آدم دیگه هم هستن، شما تنها نیستین و در سکوت غذا میخورین، در سکوت راه میرین و صبح ساعت 7 صبح تا ساعت 9 شب مدیتیشن و یوگا میکنین و اصلا 1 کلمه هم حرف نمیزنین. اصلا 1 کلمه هم حق ندارین حرف بزنین. خب 2 روز اول واقعا سخت بود، ولی از روز سوم یواش یواش عادت کردم. روز آخر اصلا انقدر دوست داشتم اون تمرینو که دلم نمیخواست از اونجا بیام بیرون. و یه چیزایی آدم میرستون 1 هفته که وقتی که تو زندگی عادی هستش به خاطر مشغله های فکری که ما داریم متوجهش نمیشین واقعا چی میگذره در درون ما. و این خیلی برای من درس خوبی بود. یه چیزی بود که احساس کردم کلن منو عوض کرد و دیدگاه همو نسبت به زندگی عوض کرد. یعنی این که هر جایی میرفتم میفهمدم تازه او مای گاد چقدر چیزای قشنگ دور بر من هستن، چقدر آدم باید شکرگزار باشه. چون ما اینقدر توی زندگی بیزی میشیم فراموش میکنیم واقعا که شکرگزار باشیم. خب حالا الان اگه احیانا یه نفر بخواد که به این آرامش یا به این مرحله‌ای که شما رسیدی برسه و در واقع میشه گفت از چیزایی که داره راضی باشه، شکرگزار باشه و در واقع میشه گفت فکر گذشته و آینده رو نداشته باشه، اون
فشار رو از خودش برداره چیکار باید بکنه؟ خب مایندفولنس کلاس‌های مختلف داره. من دوره‌هایی که دیدم یکیش MBSR هستش که میشه Mindfulness Based Stress Reduction، یعنی برای کم کردن استرسه، که این دوره رو من با یونیورسیتی دانشگاه سان دیگو گذروندم و چند هفته پیشم با دانشگاه آکسفورد دوره مایندفولنس برای دیپرشن، برای افسردگی رو گذروندم. این بستگی داره شما چه مشکلی داشته باشین. بعضیا از افسردگی رنج میبرن، بعضی از استرس زیاد رنج میبرن، بعضی از استراب زیاد رنج میبرن، بعضیا ترس داشت. درسته. ولی یه چیز رو باید خاطرتون نگه دارین که وقتی شما این کار رو شروع میکنین، حتی اگه کلاس میان، چون من دانش آموزایی داشتم که میان وسط کورس دیگه نمیان. چرا؟ برای اینکه کار سخته. کی میتونه تصمیم بگیره که هم تمریناشو تو خونه انجام بده، وقت بذاره روزی یک ساعت تمرین انجام بده، روزی 45 دقیقه مثلا؟ تمرینا یکیش چیه؟ مدیتیشن. همین؟ مهمترینش مدیتیشنه. خب کم اهمیت‌ترینش کدومه؟ یوگا. من همونو انجام بدم. مهمترینش مدیتیشنه. حالا یه سری برداشت اشتباهی دارن از مدیتیشن، میگن که ما تا میایم چشمون رو میبندیم و میخوایم مدیتیشن بکنیم نمیتونیم ذهنمون رو خالی بکنیم از فکر، که این غلطه. اصلا امکان پذیر نیست شما ذهنتون رو از فکر کردن خالی کنید. ذهن و مغز طراحی شده برای فکر کردن. معمولا میگن برای این کار، حالا نمیدونم درست دارم میگم یا نه، اگر شما داری چه میدونم یه کاری رو انجام میدی، اگه داری ماشینتو میشوری، همون به همون ماشین شستنت فکر کن، یا همون کاری که داری اون لحظه انجام میدی رو بهش فکر کن، به چیزی که مثلا بعدم بعد انجام بدی یا قبلا بعد انجام میدادی یا انجام ندادی فکر نکن. اینجوری مثلا یکی از راه‌های تمرکز کردن و کنترل کردن افکار هست. یعنی در حقیقت شما لازم نیست حتما بشینین روی زمین مثل آدمایی که در قدیم مدیتیشن می‌کردن، چشاتون رو ببندیم و مدیتیشن بکنیم. مدیتیشن میتونید در هر حالتی انجام بدید، فقط با اینکه ذهنتون رو در زمان حال نگه دارین همون کافیه، خود همون میشه مدیتیشن. ولی در این تمرینای کلاس باید یه سری چیزهایی هستش که باید یاد بگیرن و بدونن چجوری با افکاری که میاد در ذهنشون مقابله بکنن و اینطوری. خیلی خوب، خیلی خوب. ما معمولا آخر مصاحبه با مهمونامون یه بازی انجام میدیم. بازی که برای شما در نظر گرفتیم اتفاقا بر همین اساس کنترل ذهن هست. همراه ما باشید. خب برای بخش بازی ما یک بازی خیلی منحصر به فردی رو داریم اینجا. یک تاس شرایط روح و روان شما رو مشخص می‌کنه. اوکی. این تاس رو می‌ندازیم. شما هم چون مهمونی اول می‌ندازی. هر عددی که اومد این میله‌ها رو می‌بینید. تیکه تیکه است. شما توی هر کدوم از این سوراخ‌ها، هر کدوم که خودتون انتخاب می‌کنید، فشار میدید. و هر مرحله تق صدا میده. اگه مثلا 4 اومد، 4 بار بعد تق تق صدا بده و این بادکنک نترکه. اگر بادکنک بترکه توش یه مایعی هست که میپاشه تو صورتتون و دیگه ما از مرسی خجالتون هیچ جوره نمیتونیم در بیاریم دیگه. خدمت شما. شما اول تاسه بندازیم ببینیم. پس هر چی شمارش پایین کمتر باشه به نفعته. دقیقاً. 3 0. بفرم. دیگه احتیاط مهم نیست کدوم از کدوم هر جا که دلت میخواد. من نگهش میدارم. 1 2 3 3 بود. چهار. دو تا رفت. نه یه دونه رفت. دو تا بود. نه. یه دونه بود. دو. سه. این وری که نمیپاشه. خدمت شما. مرسی. ولی خدای 5 تا شدیم. دو تا رفت اولش.
بعد من همینو بعد ادامه بدم؟ نه نه، یکی دیگه زحمت میکشیم. سوری. همین دوروبر خودت هم بنوزه کافی. تخته که بازی نمیکنه، همین بنوزش هم اینجا. آخ، خدمت شما پنج. میخوام حالا چون دو بار سه بار انداختی، یه بار دیگه بنداز من بهت بیاد. این دفعه یک بیاد. یک. ببین اینجوری کنترل کردم. اینجوری مغزمو کنترل کردم. آره. اون اصلا ربطی هم به اینکه شش دفعه انداختی نداشت. نه. فقط دو تا. نه همون یکی. اگه احیانا این چطور مال ما که بود یه دونه بود. از منم رو ذهنم یه خورده کار کنم. ذهنم خیلی. ببینی؟ شد. ببین؟ یک. یک. هر جا دلم بخواد. ده. یک. آقا با این وضعیت نمیتونیم ادامه بدیم. یک دو سه نکنم این تره که ده چهار خب ای بابا یک حالا یک دیگه انتخاب نداره دیگه هر جو با نه برای اینکه این بر خیلی فشار گذاشتی من نه از این برم فشار بذارم ممکنه بهتره که حتی یه دونه یه دونه یک به ما بده افتاد خدا رو شکر تو باختی به خاطر اینکه به من نه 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 به خاطر اینکه من محل نزده بودم که محل نزده بودم باختی و همون عددی که نیاوردی نه اون باعث شد خب من بردم همونطوری که شاهد بودیم نه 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 قبول نیست من اصلا دست نزدم تاس داشتم ولی من گذاشتم 10 دقیقه طول کشید بعدش 10 دقیقه خیلی خوب باشد خیلی لطف کردی و اون تاس بود افتاد دچار سکته قلبی شدم خیلی محبت کردی قربونت برم من خیلی لطف کردی و امیدوارم شما دوستانم یاد گرفته باشین چه جوری ذهنتون رو کنترل بکنید تو بازی ها فقط یک بیارید چون واقعا بالاتر از یک به ضررتون قرعه‌کشی برنامه این هفته و خوش شانسی که قراره آیفون 10 رو برنده بشه. خیلی سریع بریم سراغ شمارش معکوس از 5 به 1. 5 4 3 2 1 0 نگار رحمت حالا دیگه بقیشو نمیگم دیگه نگار رحمت و ادامه داره یه خودتون حرف بزنید دیگه این معما هم هست پور زاده است مثلا پژوه براتون یه دایرکت مسیج میدیم و نحوه دریافت جایزه رو خدمتتون اعلام میکنیم برای دوستان عزیزی هم که میخوان برای هفته آینده تو قرعه کشی شرکت بکنن عکسی که توی صفحه اینستاگرام RJTV آفیشال همین الان پست شده و سوالی که مطرح شده رو جواب بدین ببینم چه میکنه به پایان برنامه این هفته رسیدیم امیدوارم که این برنامه مورد توجهتون قرار گرفته باشه به صورت نشسته و به خاطر همین نشسته برنامه رو اجرا کردن تصمیم نگیرید دیگه هفته دیگه برنامه رو نگاه نکنید بیان کامنت بذارید دیگه چشم افتادی که نشسته برنامه رو اجرا کردی دیگه نمیخوام ببینم دیگه مثلا اینم اضافه کنید به اینکه تو که اون دو تا مهمون رو دعوت کردی دیگه اصلا حق نداری دیگه برنامه اجرا بکنی حالا به هر حال اگه احیانا دلتون میخواد برنامه رو به صورت آنلاین هم تماشا بفرمایید
آنلاین منظورم از طریق اینستاگرام هست، لایو اینستاگرام RJTV آفیشیال، اینستاگرام RJTV در خدمت شماست و برنامه رو به صورت لایو تو اینستاگرام هم نشون میده در طول هفته. صفحه اینستاگرام بندرم که دیگه معرف حضورتون هست، توییتر بندم که اینه، فیسبوک بنده. عرض کنم به خدمتتون که کانال ویسپی برنامه، صفحه گیرینگو کارشناس برنامه، کانال تلگرام بندم و اگه احیانا کسی همچنان استفاده میکنه هست در خدمتتون، میتونید ازش میفروشم. چند میخرین؟ تا برنامه بعد، خدا نگهدار. Thank you.